نوید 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 بیا بشین کارت دارم. میفهمم زندگی اینجا چقدر سخته. پولش ارزشی نداره. فقط تا مغز و سخون مردم نفوذ کرده. میدونم بیکاری زده بود به سرت. گذاشتی شرایط به تو غلبه کنم. تو این جنگ شکست خوردی. میخوام خودت بگی خانوادت کجان؟ خانواده ندارم. به من دیگه دروغ نگو. بگو خانوادت کجان؟ میگم اصلا ندارم، ولم کن. پس چرا 5 روز چپیدی اینجا از ترس اینکه کسی پیدات کنه مثل سگ زندگی میکنی؟ من هیچکی نمیترسم، اینو بفهم. تازه خونم اینجاست، تو هم نمیدونم از کجا پیدا شد. گم شو بیرون. خونه من هر جا تو باشیه. میدونم چقدر خانوادتو دوست داشتی. میدونم نمیخواستی خانوادت ترکت کنن. برای همینم اون کارو کردی. چیکار کردم؟ کشتیشون. حرومزاده چی داری میگی تو؟ حرومزاده منم یا تو که زن و پسرتو تیکه تیکی کردی، بعدش هم گذاشتیشون توی سطل زباله و منتظر موندی تا ماشین آشغالی بیاد ببرشون. من اون کارو نکردم. الانم تنها کسی که از ماجرا با خبر منم. میخوام به کل شهر اینو بگم که تو چه کثافتی هستی. هرچی میگی دروغه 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 دروغه. جان دامو تاغز گیر برو کار. چرا عمیقی نمیگی که بریشون میداره؟ تو هم مامورم میفتن دنبالت میگم بخور مغزو نداشته. بچه ها نظرتون چیه؟ امشب شهربازی بریم؟ ناموسن بی خیال. بابا هر دفعه اسم هیجان میاد مجید تن بدنش میلرزه. یه کلام بگو میترسم. خب میترسم. نه میدونی آقا با زیدش میره، به ما که میرسه میترسم. باش بچه ها اونو نگاه. پیشه اونجا دیدمش، احتمالا کارت خوابه معتاد چیزی. عجیبه بیان ببینم چه خبر. ناموسن بی خیال. بس هرچی میگیم ناموسم بیخیال. بیا نتر.
زاده چی داری میگی تو؟ من اون کارو نکردم. داره با خودش حرف می‌زنه. هر چی میگی دروغه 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 دروغه. مطمئنی الان میاد؟ نمیدونم، داشت نزدیکمون میشه. بچه ها اومد. احتمالا شیشه یه چیزی زده. از کجا میدونی؟ نمیدونم، فکر کنم. رفت اتاقه. بریم؟